بسم الله الرحمن الرحیم. امروز میریم طرف درس جدید از سوچینگ. به ادامه درس های گذشته امروز لکچر 14 هم است. در لکچر 14 هم ما شما انشاءالله DTP را کور میکنیم یا داینامیک ترانکینگ پروتکل. داینامیک ترانکینگ پروتکل یا DTP چی است؟ اول خو ما شما پیش از DTP ویلن های خواندیم که چه رقم ویلن ماجور میکنیم و در زمان ویلن چی است و خواندیم که ترانکینگ چی میکنه یا سویچ پورت مود ترانک که ما شما اینیبل کردیم وظیفهش چی است. بنان حالا میریم طرف داینامیک ترانکینگ پروتکل. داینامیک ترانکینگ پروتکل چی است که به شکل اتومات امی ترانکینگ که ما شما استاتیکلی میرفتیم کماندش ران میکردیم به شکل اتومات ترانکینگ اینیبل میکنه بالای اینترفیس. یعنی چی؟ یعنی ما دو رقم ترانکینگ داریم، یکی که به شکل استاتیک باید بریم از بالای چیز اینترفیس سویچ و استاتیکلی ترانک انیبل کنیم، یکی که از ضرورت به انیبل کردن از خودش اتومات ترانکینگ انیبل میکنه بالا اینترفیس اگر خودمون خواسته باشیم. کور داینامیک ترانکینگ پروتکل میگن. البته DTP یا داینامیک ترانکینگ پروتکل سیسکو پروپرایتری پروتکل است که صرف در دیوایس سیسکو کار میکنه، در سویچ های سیسکو کار میکنه و یادتان باشه که در سویچ های کار میکنه که ویلن اویر سویچ باشه. ویلن اویر سویچ به این معنی که یعنی ویلن سپورت کنه، چون بعضی سویچ های داینامیک است در بازار که ویلن نمیشناسه، بنان دو بازی DTP کار نمیکنه، صرف در سویچ هایی که ویلن میشناسه DTP کار میکنه. که ما وقتی DTP رو نگاه میکنیم اینجا مودا است، مثلا مود اوتو داره، داینامیک دیزایربل داره، آن داره و اگر خواسته باشیم کی رو دیسیبل کنیم یعنی DTP رو دیسیبل کنیم، یعنی مود نو نگوشیت مود نیست، در کماند نو نگوشیت رن میکنیم دیگه چیز میکنه DTP رو دیسیبل میشه. حالا میبینیم کی اصل هدفش چی است. در اینجا متوجه باشیم. اگه یادتان باشه ما میرفتیم در یک سویچ میرفتیم در پورتش، هر پورتی که باشه مثلا گیگای 00 یا 01 نشته میکردیم اینترفیس گیگای 01 با سویچ پورت مود ترانک میزدیم، این طرف هم ترانک میزدیم. وقتی که ترانک بزنین از دو طرف به این معنی که ترانکینگ انیبل میشه و ویلنای که در این سویچ است میتونه فریم خدا یا پاکت خدا به ویلنای که در این سویچ دیگه است میتونه روان کنه. و اگر مودش به طور مثال یک طرف اوتو ساختیم دیگه طرف دیزایربل ساختیم، باز هم میتونه که ترانکینگ کنه، یعنی ترانکینگ انیبل در اینترفیس میشه. ولی اگر دو طرف آف کنیم به این معنی که نو ترانکینگ. و اگر دو طرف اوتو بانیم یادتان باشه چون ما پیشتر خواندیم داینامیک ترانکینگ پروتکل یک طرفش اوتو یک طرفش دیزایربل، هم اوتو است هم دیزایربل. هر دو طرف اگر اوتو بانیم کار نمیکنه، اگر هر دو طرف دیزایربل بانیم کار میکنه، یا یکی یک طرف اوتو بانیم دیگه طرف هم دیزایربل بانیم بازم کار میکنه. ترانکینگ انیبل است یا که آن کنیم، در دو حالت کار نمیکنه که ترانکینگ آف باشه و دو طرف اوتو باشه، ترانکینگ انیبل نمیشه. به خاطر عملیش میریم ما اینجا توپولوژی یک جور کردیم پیش از پیش. در قسمت آی پی و گپاش داده شده، فقط منتظر از این است که ما شما DTP رو دی ران کنیم. میریم متوجه باشین سعی کنین. در قسمت ما شما دو ویلن داریم، یکی ویلن فایننس است که ویلن نمبرش یا ویلن آیدیش 50 است، یکی ویلن آیدی 100 است که دیپارتمنت مارکتینگ است. 1003 و 1004 که 1003 در سویچ یک است و 1003 هم در سویچ دو است، این مربوط ویلن فایننس میشه و این مربوط ویلن دو تا مربوط ویلن مارکتینگ میشه. ویلن آیدیش هم اگه متوجه شده باشین پورتایی که 0 الی 10 مربوط ویلن 50 است که اینجا متوجه باشین اینا یک یک و این طرف یعنی چند است؟ 15 و 15 مربوط چی میشه؟ مربوط ویلن 100 میشه. پس فعلا ما پیش از پیش ویلن جور کردیم که وقت آن نگیره، میریم ترانکینگ انیبل میکنیم یا DTP رو کانفیگر میکنیم. ما میریم از سویچ اول شروع میکنیم. ما اول هاست نیم از تبدیل میکنیم سویچ یک. به خاطر از اینکه شما بفهمین شو ویلن بریف ببینید که ما ویلن جور کردیم، ویلن 50 و 100. 50 و 100 اون فایننس دیپارتمنت است که از 1 الی 10 مربوط از این میشه و مارکتینگ هم است که از 15 الی 20 مربوط از این میشه. پیش از پیش ویلن جور شده و در قسمت هم اگر متوجه شده باشین اینجا متوجه باشین میریم ما برای دفعه هاست نیم از اینم تبدیل کنیم که نسوچ دو شو ویلن بریف دی هم ویلن پیش از پیش جور شده به خاطر که وقت ما شما را ضایع نکنه. خب حالا میریم ما به خاطر از اینکه مطمئن شیم که
ایده تا ارتباط داره نداره. من میرم از چی میکنم دیپارتمنت فایننس یکی دیگه رو پینگ میکنن، یعنی فایننس که دسته بچه یک است، فایننس که دسته بچه 4 است پینگ میکنن. متوجه باشین. مثلا میگم پینگو 10.0.0.4 10.0.0.3 هستم، 10.0.0.4 پینگ میکنم. این اگر میخوایم فاین پیش دیگه اونو میفهمین دیگه. آی پی کانفیگ نشته کنین، آی پی تان نشان میده که 10.0.0.3 است. و چند پینگ میکنن دیپارتمنت خود پینگ میکنن 10.0.0.4 پینگ میکنن که طبعا پینگ کردن نمیتونه به دلیل ازی که هنوز اینجا ما شما ترانک انیبل نکردیم. حالا میریم بای دیفالت یادتان باشه و میخوایم برو بگم چون در ترانکینگ که ما شما کار میکنیم دو یک مسئله گفتم که در ترانکینگ هست یعنی پورتا بای دیفالت دی تی پی انیبل می باشه، بای دیفالت دی تی پی انیبل می باشه. ولی دی تی پی کدام مودش انیبل می باشه؟ اوتوش انیبل می باشه. یعنی به این معنی که هر دو طرف سویچ پورتش مودش اوتو می باشه، به این معنی که از اکسس مود کار میته که اکسس مود شما میفهمید صرف یک بیرون فریمش انتقال داده میتونه. پس میریم چک میکنیم اینجا به خاطر از اینکه مطمئن شیم هنوز من توجه باشین پینگ نمیکنه باشه که دستی بالا میاد که میتونه ادامه دار پینگ کنم، پینگ نمیکنه به دلیل اینکه ما اینترفیس رو باید چی کنیم ترانک بزنیم. خب چک میکنیم اول از سویچ یک آیا اینترفیسش ترانک است، اکسس است، چی است که یک ذره ادوانس متوجه باشین نسبت به دیگه یگان کماند که ادوانس کار میکنیم. شو اینترفیس گیگای 01 سویچ پورت این کماند ران کنیم نشانتان میده. پیش دیگه کماند ران کنیم اول خب یک کماند دیگر ما شما قبلا خوانده بودیم رو تکرار میکنیم. شو اینترفیس ترانک این خود مستقیم نشان میده که ترانک انیبل است نیست. ببینید وقتی که نشان داد ببینید ترانک انیبل نیست ولی نمیفهمیم کدام مود است. میخوایم مود از این پورت چک کنیم. خیلی شو اینترفیس گیگای 001 سویچ پورت گیگای 01 به خاطر اینکه این اینترفیس گیگای 01 است که سویچ دور رفته. ببینید چقدر جالب گفته ادمنستریتیو مودش است داینامیک اوتو است ولی اپریشن مودش یعنی چی کرده میتونه به شکل چی کار میکنه فعلا به شکل اکسس کار میکنه ترانک کار کردن نمیتونه یعنی ترانکینگ نمیکنه صرف یک ویل نمیتونه که فریمش انتقال البته با اون ویلنه که مربوط به یکی دیگر یعنی پورت که مربوط از باشه چون این گیگای 01 مربوط هیچ ویلن نیست بنا از هیچ ویلن نمیتونه انتقال بده غیر از یک. خب و ام چی است dot one q هست انکپسولیشن پروتکلش و اینجا متوجه باشین نگوشیشن ترانکینگ چی است آن است یعنی هم دی تی پی که ما گفتیم نه این بای دیفالت چی می باشه در اینترفیس آن می باشه و کدام مودش آن می باشه اوتوش آن می باشه. پس اوتو هر دو طرف است به این معنی ترانکینگ نمیکنه بازم ببینیم هنوزم ترانکینگ چیز نمیکنه. خب راه حلش چی است؟ راه حلش است که ما این اوتو رو که انیبل میکنیم یک معنا میده که این سکند بسیار واضح نشته که وقتی که اوتو رو انیبل میکنیم wait for other end to become trunk این منتظر از نفر مقابل است که خود ترانک بسازه که ما بالاخره ترانکینگ انیبل کنیم یعنی اتومات است. اگه طرف دیزایربل هم بسازه میگه من خیر درست است من انیبل میکنم ترانکینگ، اگه طرف ترانک آن هم بسازه ما خدا ترانکینگ انیبل میکنیم و میتونیم که مشکل حل کنیم. بنان یعنی به این معنی که این اوتو کاست فکر کنم یک سیر است دیگه این چور نمیخوره از جایش میگه به من چی اون نفر مقابل باید است مشکل خود حل کنه. پس من چی میکنم ما میتونم کماند چی ران کنم در اینجا میتونم که خب میتونیم که یک طرفش مثلا دیزایربل بزنیم دیگه طرفش اوتو. خب من اول چک میکنم سویچ یک که مورش چی است شو اینترفیس گیگای 01 و سویچ پورت ببینید فعلا چیز داینامیک اوتو هر دو طرف داینامیک اوتو است و به این خاطر است که پینگ کردن نمیتونه اور میرم یک طرفش دیزایربل میسازم یعنی به این معنی که باز روان میکنه نگوشیشن مسیج روان میکنه بعد از که من خود ترانک هستم خیلی خود ترانک بساز باز اتوماتیک اون طرفم خود ترانک میسازه. اینترفیس گیگای 01 سویچ پورت مود چه ما ترانک نمیگیم داینامیک میگیم چون داینامیک ما شما میخواد داینامیک اینجا میتونیم اوتو بگیریم میتونیم دیزایربل اوتو خب یه از هست ما رو چی میسازم دیزایربل میسازم اور ببینید پورت اپ شد و ترانکینگ هم باید انیبل شده باشه. حالا من چک میکنم دمی سویچ میگم شو کو اینترفیس ترانک ببینید ترانکینگ انیبل شد و کدامش مودش است دیزایربل و اینجا اگر کماند دیگر ران کنیم بسیار واضح جالب براتون میگه شو کو شو اینترفیس گیگای 01 سویچ پورت. ببینید پیشتر چی بود اینجا اگه یادتون باشه
داینامیک اوتو بود آل داینامیک دیزایربل است. ولی جالب چی است که پیشتر استاتیک اکسس بود آل چیز ترانک. به این معنی که آپریشن مودش چیز ترانک است، یعنی پورت ترانکینگ میکنه، یعنی هر قدر ویلن باشه میتونه فریماش انتقال بده. و اینجا متوجه باشید خود نگوشیشن خواهان است از قبل نامان است. اگر ما این طرف دیزایربل هم بزنیم میشه، و اگر مستقیم ترانک هم بزنیم مشکل نداره. و اینجا ببینید که باید پینگ کده بتونه این نفر، یعنی ببینید ریپلای آمد. ما باز این سوچ میم، اگر من انترفیس گیگ 01 سویچ بورد مود ترانک هم بزنم باز اون گپ است. شو انترفیس ترانک، شو انترفیس سویچ بورد. حالا ببینید سکند پیشتر مودش داینامیک دیزایربل بود، حالا مودش چی است؟ داینامیک ترانک است، داینامیک نیست. مستقیم آن ساختیم دی ترانکینگ. و باز همون گپ است که مشکل نداره، بازم پینگ کده میتونه ارتباط داره. و اگر خواسته باشین که در مجموع داینامیک DTP را دیسیبل کنین که همیشه باید دیسیبل باشه، باز ما براتون بعدا میگم که چطور دیسیبل کنین. به خاطر چی؟ یعنی اگر دیسیبل نباشه هکرها بسیار به شکل یعنی بسیار به سادگی میتونه که نتورکتون هک کنه. ان شاء الله به مورد VTP که رسیدیم بخیر براتون درس میدم که چه رقم با استفاده از DTP میتونه که به نتورکتون اکسس پیدا کنه و نتورکتون داون کنه. ان شاء الله در VTP لکچر بعدی ان شاء الله خواهد خواندیم. خب من میرم چی میکنم؟ من میخوام که دیسیبل کنم DTP را. چی میکنم؟ میگم انترفیس گیگای 01 سویچ پورت مود ترانک بزنین اول، با سویچ پورت نو نگیشیت دیسیبل میشه. حالا اگر من اینجا چک کنم اینجا بگم شو کو انترفیس سویچ پورت پیشتر رفتیم حالا میبینیم نگیشیشن چی آف شد. یعنی به این معنی که نگیشیشن په مسیج هیچ وقت به اون نفر دیگه روان نمیکنه. یعنی اون طرف میگه بعد از ترانک چی کنی؟ انیبل کنی، ترانک بعد بکنی. بعد چی نه داینامیک اوتو را قبول داره و نه داینامیک دیزایربل. حالا اگر خود اینجا کماندش را ران کنی کار نمیکنه. سعی کن میگم انترفیس گیگای 01 برو همین سویچ پورت مودش به داینامیک تبدیل کو اوتو. ببینید میگه نمیشه به خاطر که کماند چی نو نگوشیت ران کردیم. و اگر باز بگم دیزایربل هم کار نمیکنه به خاطر که ما چی کردیم؟ یعنی داینامیک بخیر دیسیبل شده با استفاده از کماند نو نگوشیت. اگر این از بین برین پس دوباره ترانک بسازینش میتونیم که اینا چیز کنیم، پس داینامیک اوتو یا دیزایربل پس دوباره انیبل بکنیم. این طریقه چیز بود. اگر خواسته باشین پس دیفالت نو، یعنی پس دوباره نو نگوشیت از بین برین، نو سویچ پورت نو نگوشیت، آل سویچ پورت مود داینامیک اوتو یا دیزایربل کار کرد. ببین کماند نو را کران کنین پس نو نگوشیت از بین میبره و نگوشیشن انیبل میسازه. پس دوباره اینجا نگوشیت نیست نو نگوشیت است. خب این طریقه از بین بردن بود، یعنی دیسیبل کردن. و اینجا کماندهاش هم با شما نوشته کردیم، میشه کماندهاش هم شما مرور کنید. طریقه نگوشیت اگر رن کنید دیسیبلش میکنه و ترانک اگر بگی خواهن یک مود دیگه هم هست باز ان شاء الله بعدا براتون میگم. خب اینجا آن ترانکینگ میکنه، اوتو دیزایربل ترانکینگ میکنه و اگه آف باشه رو تبش نو ترانک و اگه اوتو باشه نو ترانک. خب خلاص درسی است که همیشه یادتون باشه ترانکینگ باید همیشه دیسیبل باشه که با استفاده از کماند دیگه هم میتونیم ما رو دیسیبل کنیم. یادتون باشه که میتونیم مستقیمی پورت اکسس بسازیم. این سه که داخل انترفیس هست بازم من داخل انترفیس گیگای 01 حتی از نو نگوشیت هم کده خوبتر که شما سویچ پورت مود اکسس بگوینش. این کاملا دیسیبلش میکنه که دیگه اگر دیگه او طرف اوتو هم باشه، نو نگوشیت هم باشه، ترانک هم باشه، دیزایربل هم باشه، دیگه ترانکینگ دی به هیچ وجه انیبل نمیشه. تفاوت بین اکسس نو نگوشیتی است که اگر نو نگوشیت شما رن کنین باز ترانک میت ای طرف دیگه طرف مقابل باز ترانک باشه باز انیبل میش ترانکینگ میکنه. ولی اگر اکسس باشه ای طرف مقابلش اگر ترانک هم باشه کار نمیکنه. یعنی به این معنی که به این معنی که هدف ما است که اگر یک طرف ما بگیرم چی بزنم یک طرف ترانک بگویم و دیگه طرف اکسس بیچ باشه ترانکینگ انیبل نمیشه. این طریقش و هم کماندش است. میتونه سویچ پورت مود داینامیک دیزایربل یا اوتو بسازیم که داخل انترفیس رفتیم و میتونیم که چی کنیم به خاطر دیسیبل کردنش میتونیم نو نگوشیت یا مود اکسس. مود اکسسش بهتر است نسبت به نگوشیت. نو نگوشیت مود اکسسش بهتر است که مکمل دیسیبلش میکنه. این بود
درس دی تی پی ان شاء الله درس بعدی ان شاء الله میبینیم. خداحافظ، اوقات خوش.